فیلمت فروخته، خوشحالم که موفق شدی، خوشحالم که فیلم خوبیه و همه اینا. حالا میپردازیم اول به یک نکته. اولا از فضای سیاسی، تو فضای سیاسی هستی الان که وزیر داره عوض میشه، اینا هستی تو؟ نه اصلا. ببینید، من سیاست رو همیشه از دیدگاه فرهنگ بهش نگاه میکنم به نوعی. یعنی اون گروهی که به فرهنگ بهای بیشتری میده، من طبعا طرفدار اونم که حالا میدونیم کیا هستن دیگه، ولی به طور مستقیم سیاسی نه خیلی. این الان مثلا نرفتی دنبال این قضیه که بدونی وزیر فرهنگ کی میشه، اتفاقات چی میفته، و اصلا آینده نگری در این مورد نداری اصلا؟ ببینید، واقعیتش اینه که من سیاست گذاری فرهنگی مملکت رو بیشتر دنبال میکنم. یعنی وزرایی که اومدن و عوض شدن، و مثلا آقای جنتی بود و حالا آقای صالح امیر، اینا من تفاوت خیلی مشخصی مشاهده نکردم. به خاطر همین این اسامی با احترامی که براشون قائل هستم اونقدی برام فرق نمی‌کنه. به نظرم میاد که یه اتفاق بزرگتری باید بیفته توی این زمینه، و شاید این سیاست‌های فرهنگی با یک شخص قرار نیست که تغییر بکنه. اون اتفاق بزرگتر به نظر چیه؟ میتونی خلاصش کنی بگی به من؟ واقعا دقیق نمیتونم توضیح بدم، ولی به هر حال همیشه اهالی فرهنگ به نوعی تحت فشارهایی بودن. ما همیشه سانسور شدیم به نوعی، و شرایط فرهنگی مملکت رو میدونیم چه شکلی هستش دیگه. تصورم اینه که یک کمی ما احتیاج به فضای بیشتری برای تنفس داریم، و یک کمی اعتماد بیشتر به ما، و اینکه این خطکشی های خودی و غیر خودی مقدار برداشته شه، یه مقدار فکر کنن که ما بچه های همین مملکتیم و برای همینجا میخواییم کار کنیم. تو 4 سال قبل این خطکشی ها کم شد، برداشته شد، این حس رو کردیم 4 سال پیش؟ واقعیتش من بیشتر سرم به کار خودمه. یعنی اونقدری بیرون نیستم، اونقدری تو فضاهای حالا جاهای سینمایی یا ایماجر نیستم. احساسم این هست، به هر حال من احساس بهتری دارم در دوران آقای روحانی تا دوره قبل، ولی فشارهای بیرونی رو هم درک میکنم. میفهمم که ممکن هست که به هر حال دولت علاقمند باشه که کنسرت ها برگزار بشن و اتفاقایی مثلا از قبیل اتفاقایی توی مشهد یا قوچان یا این چیزا نیفته، ولی اینم متوجهم که همه چی در اختیارشون نیست. برای همینه که دارم میگم سیاست گذاری فرهنگی صرفا به دولت مربوط نیست. فکر میکنم که در حد کلانتر باید به این مسائل نگاه کرد. تو یکی از مهمترین فیلمنامه‌نویسان سینمای کمدی هستی، و در واقع خودت هم اولین کارتو کمدی شروع کردی. سینمای کمدی چقدر نیاز به فضای آزاد داره؟ نمیتونم، شاید همون قدر که خوب من یه ذره آماده میکردم خودم برای سوالاتون، خیلی جدیه. میگم همون قدری که شاید هر ژانر دیگه ای نیاز به آزادی داره. یعنی به هر حال ما طرف یه شوخیایی نمیتونیم بریم توی فضای جدی، هم خود شما صابون این ماجرا به تنتون خورده دیگه. یعنی کدوم فیلمتون بود که من مادر هستم؟ بله بله، همه این داستان پیش میاد دیگه. منتها در مورد کار ما یه ماجرای پیچیده‌تری که هست، یه سری اعتراض های اصناف مختلفه یا آدم هایی یا اقوامی یا چیزی که اونم اضافه میشه بر موضوع، در کنار حالا سانسور هایی که هست و به هر حال خطوط قرمزی که تا حدودی میشناسیمشون و سعی میکنیم طرفشون نریم، مگه اون خطوط قرمزی که مثلا یه شب گذاشته شدن. ولی در کنار اونا مثلا این اتفاق هستش که اگه یک آدمی از یه شغلی رو ما بگیم که مثلا چه میدونم کلات کجه، طرف مثلا میتونن اهالی اون شغل بیان و اعتراض کنن، و هر چقدر ما بگیم که ما منظورمون کل صنف نبود و ما یک فرد رو داریم تعریف میکنیم، این تو کرت کسی نمیره. و از اون غم انگیزتر هم این هستش که گاهی اوقات میتونن حرفشون رو پیش ببرن. برای همین این قضیه‌ای که تعمیم میدن یک شخص رو به یک قوم یا به یک صنف، این هم یکی از مشکلاتی است که ما داریم. غیر از این
اصناف و اینا کمدی به چه چیزی نیاز داره؟ یعنی تو که داری کمدی می‌نویسی، ذهنت برای اینکه باز باشه آزادی‌های اجتماعی مهم‌تر یا آزادی‌های سیاسی؟ خیلی هی داره سوالاتون سخت هم شده آقای جهرانی. مصداقی بریم، یعنی که آزادی اجتماعی الان در مورد مثل موسیقی، مثل مثلا به حال یه جور مثلا آزادی اجتماعی که حرفای اجتماعی توش هست. ببینید طبیعتا به نظرم این مقوله مهمتری هست برای ما. آزادی سیاسی میفته مثلا که تو مثلا با سیاست شوخی کنی، نه در واقع حالا نه اصراری هست به این قضیه، یعنی فرض کنید ژانر کمدی سیاسی یه زیر ژانر خیلی کوچیکی میتونه باشه. من به شخصم نیازی و اصراری ندارم، برای اتفاقا برای خودم جذابتر هستش انواع دیگه کمدی رو کار کردن. ولی میخوام بگم که در مورد آزادی های سیاسی شاید بریم سوال بعدی. سوال بعدی بهتر. آزادی اجتماعی که آزادی اجتماعی موافقی که باید باشه برای کمدی دیگه، طبیعتا با حفظ اون خطوط و اون اصولی که ما خودمون میدونیم. به هر حال ما میگم تو همین جامعه زندگی میکنیم و خطوط عرفی جامعه رو میشناسیم و بر همون اساس مینویسیم. یک چیزایی هست بعضی وقتا بهش میگن شوخی جنسی، که به هر حال شوخی جنسی هم حدود مشخص خودشو داره و تا یه حدی در عرف جامعه قابل قبول هست، ولی این تبدیل به یه فوشی شده که مثلا هر فیلمی رو که میخوان بزنن دوستان اونور برمیگردن میگن که مثلا فلان چیز شوخی جنسی داره، فلان چیز مثلا این امتیازه که مثلا همچین شوخی نداره و هر شوخی مثلا این جنس رو در واقع کلن بر نمیتابن. اینا شوخیه و در حد عرف جامعه از نظر من قابل قبول هست. این اینجور. و یه داستان دیگه ای هم که هست اینه که بعضی فیلم‌ها توی تصفیه حساب‌های سیاسی میفته به نظرم و اونا هم یه ذره قربانی داستانه. ببینید مارمولک به نظرم این اتفاق افتاد براش. بله. بعد تو چیز هان توی شب‌های برره ما گرفتار شدیم در حدی که مجبور شدیم که سریال تعطیل کنیم و بعدم انگ‌های مختلفی به هر حال در طول این سال‌ها زده شد به شب‌های برره. شب‌های برره به خود ما، به خود من که مثلا حالا یه نوع نگاه خاصی رو دارم ترویج میکنم یا هر چیز دیگه. میگم یه چیزایی که واقعا نامفهومه برای من، نشستم خونه و دارم کارامو میکنم و از همین جامعه هم الهام میگیرم و داستانم همین است و ناگهان یه برداشته یا توش در میاد که مثلا حتی فکرشو نکردم. بیمان الان داستان کمدی باز یک مسئله دیگه این پیش آورده که یک عده شروع کردن به این که می نویسن کمدی مبتذل و در واقع داستانی که انتقادها از این زاویه هم شروع شده. یعنی ما تاریخ کمدی رو بخوایم نگاه کنیم، حتی از اون زمانی که تعزیه کمدی را افتاد و در و شبیه کمدی را افتاد که با شوخی کردن یا مسخره کردن اشقیا شروع کردن، تو خاطرات اعتماد سلطنه هم مثلا گفته که مثلا این شوخی ها مثلا پسته و رذل و اینا. الان هم دعوا اومده، دعوا این که کمدی مبتذل، کمدی فلانه. این دعوا رو چجوری میبینی؟ اصلا کمدی مبتذل، غیر مبتذل، اصلا این باز کنیم اینو ازش؟ خب من طبیعتاً اعتقاد دارم که کمدی مبتذل وجود داره، نوعی از کمدی که به هر قیمت علاقمند هست که تماشاگر رو بخندونه و خنده‌ای که به نظرم خنده شاید ارزشمندی نیست، از همین چیزایی که حالا از زمین خوردن عادی بگیر تا یه چیزایی که واقعاً حالا دورانش گذشته و میتونه واقعاً چیز باشه، نوعی از شوخیای چرک باشه که حالا نمونه‌اش تو سینمای امریکا هم زیاد داریم. حتی این هست، ولی من تصورم این نیست که با اولا که معیار این که تشخیص بدیم چی مبتذل هست و چی نیست کیه، میدونید؟ یعنی من به خودم اجازه نمیدم که این حرفو بزنم. شاید یه چیزی به نظر من مبتذل باشه ولی به نظر کسی دیگه مبتذل نباشه. معیار باید مردم باشن که طبیعتاً مردمن. بله به نظرم میاد که اگه دوست نداشته باشن یه جور کمدی رو کمدی هست میشه. کما اینکه فکر کنم چند سال پیش در واقع یه جنسی از کمدی می‌دیدیم که الان کمتر هست و استقبالی که از کمدی‌های می‌کنن که به هر حال وقت بیشتری گذاشته شده روش، مشخصه که کار شده و
حالا شوخی های درست تری داره اینا. به نظرم تعیین کننده توی این بازار مردم باید بشن، نه هیچ کس دیگه. یعنی معیار رو بذاریم مردم، مردم اگر از کمدی مبتذل بعدش بیاد میزنن کنار و اگه دوست داشته باشن این سلیقه جامعه است، ما حق نداریم جلوشونو بگیریم، که به نظرم دوست ندارن. پیمان تو اهواز درس فنی خوندی درسته؟ آمار. آمار چطور شد از آمار اومدی به آموزش فیلمسازی در توی اون مدرسه در باغ فردوس؟ من در واقع از 12 13 سالگی عاشق سینما شدم، از جنگ ستارگان. و حالا جنگ ستارگان سنی نداشتی که دیدی؟ تو پرده دیدی؟ من رو پرده دیدم، بله. سینما آزادی؟ بله بله، فکر کنم که مثلا 57 سالم بود. آره 57 سال، 12 سالم بود. آره. بله 57. آره پس بزرگ بودم دیگه. آره اصلا برد منو دیگه. تا قبل از اون مثلا حالا سینما میرفتم، قبل از انقلاب میرفتم، مثلا هیچ وقت ده فرمانو یادم نمیره، اونو تو سینما دیدم، اون چیز دریایی که باز شد، اصلا دل روده منم باش باز شد دیگه، هنوز اون خاطره اون چیزا هستش. ولی سینما زمانی برام جدی شد که چیزو دیدم، فیلم نیش رو دیدم و یعنی با جنگ ستارگان تحت تاثیر عظمتش قرار گرفتم. حالا چیزی هست، ولی با نیش فهمیدم که ماجرا تو ویدیو دیدم. بله آره، ما نسل ویدیویم دیگه. آره تو ویدیو دیدم، چون آخه نیش اکران نشده، دوبله شد ولی اکران نشد. ما این فیلمای روی جاهای عجیب غریبی دیدیم نسل ما. مثلا ایندیانا جونز یک رو من توی سینما دیدم، توی هتل استقلال. اون موقع هفته یه بار فیلم میذاشتم، بعد یکی به من گفت که یه همچین فیلمی هست و اینو رفتم دیدم و گیج و منگ اومدم بیرون دیگه. به هر حال من اون دورانی هم که حالا تو دبیرستان درس میخوندم ریاضی و بعدم اومدم آمار خوندم، همیشه علاقمند بودم به سینما. یعنی مجله فیلم یه جوری چیز بود، یه راه فراری بود برای من از رشته آمار و این داستانا که همیشه زیر میز کلاس ها دستم بود و میخوندم اینا. به هر حال با هر جون کندنی بود لیسانس رو گرفتم، ولی خب فکرم این بود، منتها فکر نمیکردم هیچ وقت که بخوام وارد این حرفه بشم. همیشه فکر میکردم که دوست دارم که فیلم ببینم و اینا. منتها شانسی شد در واقع دیگه، یه روز داشتم همین مجله فیلم رو ورق میزدم و دیدم نوشته که یه دوره هستش تو مرکز اسلامی آموزش فیلمسازی، دوره فیلم نام نویسی حرفه‌ای که هر لیسانسی رو قبول میکنه. و باورم نمیشه، گفتم شاید اشتباه میخوام، میگه که نه هر لیسانسی. و منم وسط سربازی بودم و بعد از دوره هم بیکار رو داشتم، الکی کاره میکردم اینو، گفتم برم همینجوری برم اونجا ببینم چی میشه. رفتم با لباس سربازی اونجا سر جلسه و انقدر پرت بودم که اصلا چیزه، همینجوری الکی رفتم در واقع امتحان بدم دیگه. و یه آقای اونجا بود، گفتم آقا خودکار داری به من بدی؟ گفتش که بله بیا من یه اضافه دارم. داد بهم، اون آقا شادمهر راستین بود که هنوزم دوستیم با هم بعد از این همه سال. خلاصه رفتم سر جلسه امتحان رو دیدم که نوشتنم چه باحال، من خبر نداشتم دیگه. اولین جایی بود اونجا که استاد سیف‌العداد، مرحوم سیف‌العداد. بله بله بله، مدیونم بهشون و یک انسان بزرگ و تاثیرگذار بودن. از اونجا مثل که رفتی یه دوره هم کلاس بیضایی رفتی مثل اینکه؟ نه، آقای بیضایی یه دوره کلاسایی بود که توی خونه ما گذاشتن در واقع. و یه سری بچه هایی اومدن اونجا، فکر کنم یه 20-25 نفری بودن. فکر نمی کنم مجموعاً 10-12 جلسه بیشتر شد. خودت پیشنهاد دادی این کلاس بیضایی؟ نه نه، بچه ها فکر می کنم که آقای حمید امجد این پیشنهاد رو کرد و ما خونمون جا داشتیم برای یه ذره مثلا بزرگتر بود و این ماجراها، و گفتم که خونه ما هست اگه دنبال مثلا جای خواهد. بعد این چند جلسه رو خونه ما داشتیم و خوش گذشت به هر حال دیگه. ولی عمده یادگیری من چیز بود، توی همون مرکز اسلامی آموزش فیلم سازی. از بیضایی چیزی نیاموختی؟ ببینید هنوز یه چیزایی یادم هست از حرفایی که میزدم، ولی چیزی که خاطرم هست بیشتر شاید رو کارگردانی صحبت میکردن ایشون و من بیشتر دنبال نوشتم بودم. بله برای همین فکر میکنم که من چیزایی که یاد گرفتم ازشون، یعنی تصاویری که دیدم ازشون و اون تسلط مثلا بیچون و چراشون روی ادبیات ایران اصلا شگفت زده میکردم. و فکر میکنم شاید اون کلاس های یک کمی برای من زود بود، ممکنه الان بیشتر به دردم. ببین اگه الان بود شاید مثلا به دردت میخورد، بیشتر میخورد. آره نمیرفتم الان ولی به دردت وقت نداشت. ولی شخصیت بی‌نظیری هستم و
متاسفم که اینجا نیستن از محضرشون استفاده کنن. انشالله که برگردن و بازم فیلم بسازن. دیدی نیش یک طنز خاصی داره. نیش علاقه مندت کرد که بری تو ژانر کمدی و طنز اینا فیلم ببینی؟ نه نه مطلقا. نه. نه. اصلا زاویه نه. اصلا به کمدی فکر نمی‌کردم هیچ وقت. یعنی اینکه مثلا من یه روزی بیام تو سینما و به طور خاص کمدی ببینم. فکر می‌کردم بیام تو سینما. یه آرزوی یواشکی داشتم من همیشه که اولین بار دارم میگم هیچکی ازم نشنیده. من همیشه آرزو می‌کردم که بیام تو سینما و برم هالیوود یه زمانی و یه فیلم بسازم پول نیومن رابرت رفورد دوباره با هم بازی کنم. هی آرزو به دلم بود بعد از این که بعد از این دو تا فیلمی که بازی کردم با هم بازی کنن نشد دیگه. پول نیومن که نیست. آره ولی چه دست میشه رابرت رفورد مقابله بهش میگم این دفعه. آره ولی این آرزو بچگی می بود. همه بچهای آرزویی داشتن این مال من بود. وقتی این پس من زمین رو دوست دارم که اولین فیلمنامه‌ت دیگه اولین فیلم کمدیته. چطوری شد اینو قرار شد بنویسی؟ این فیلمنامه به نیت ساخته شدن نوشته نشد. خودت اصلا طرح آماده کردی یا به پیشنهاد؟ این نه این چیز بود. این پایان نامه کلاسمون بود. ما یه کلاس داشتیم. همون کلاس سفر. کلاس آقای داد. بله. آه. اسمش بود کارگاه فیلمنامه نویسی دو که توی این کلاس از اول تا آخر ترم ما باید یه فیلمنامه کامل می‌نوشتیم. و همینجوری مرحله به مرحله می‌رفتیم جلو و با آقای داد به هر حال چیز می‌کردیم دیگه تعامل می‌کردیم تا بعد این فیلمنامه همینجوری رفت جلو و من به هر حال آخر ترم همه فیلمنامه‌مون رو تحویل دادیم که نمره رو بگیریم و آقای داد اومد سر کلاس و نمره‌ها رو اعلام کرد و مال منو نگفت گفتش که تو بیا بالا دفتر. رفتم بالا و گفتش که چیزه ما می‌خوایم اینو بسازیم. بعد چیز این جزو لحظه‌های بزرگ زندگیم بود دیگه. تقریبا رفتم هوا و بعد این شد اولین فیلمم دیگه. بخه دادن به داوودی و محمدی و چیز بود دیگه. آقای محمدی که اون موقع با آقای داد یه شرکتی داشته. بله شرکت. بعد با هم بودن و بعد اون موقع هم چیز بود دیگه. آقای خمسه به نوعی اگه خاطرتون باشه ستاره شماره یک سینمای کشور بود و همه عاشقش بودیم اینا و من همین جوری این نقش رو برای خمسه نوشته بودم و یعنی خودت هم برای خمسه نوشته بودی؟ آره اصلا تو رویام مثلا داشتم فکر می‌کردم که اگه این فیلم و فکر نمی‌کردم که قراره که ساخته نشه. واقعا می‌گفتم که دارم یه جوری کار می‌کنم که قاعدتا باید بشه. یعنی اون ته تهش فکر می‌کردم که مثلا چرا آقای داد نباید بگی من این فیلم رو مثلا می‌خوام بسازم که آخرش گفت. ولی واقعا این رویا بود اون لحظه برام دیگه. و آقای داوودی هم بهترین کمدی ساز کشور با جیبورها به بهش نمی‌روند و اینا و تصور من برای این بود که اگه این دوتا آدم در کنار هم قرار بگیرن چه اتفاق شگفت انگیزی میشه و همون شد. خیلی چیز بود خیلی جذاب بود برام. زیاد من اینو بهتون بگم من روز آقای داوودی رو دیدم دفعه اول و خب خیلی هیجان زده بودم. آدمای سینمایی ندیده بودم تا حالا که هول و این ماجراها. بعد آقای داوودی گفتش که چهارشنبه روزش هم یادم نمیاد گفت چهارشنبه بیا خونه ما که آقای خمسه هم هست. بعد فکر کنیم مثلا چیزی دیگه اصلا سرم داشت گیج میرفت. یه آدمی که هیچکیو ندیده تا حالا هیچکیو نمیشناسه این صحبت یهو مثلا قرار بود آقای خمسه رو ببینیم. بعد تا اون چهارشنبه یعنی کشتم من همه رو دیگه با یه حالت بی‌تفاوتی هر جور میشستم گفتم که خب برنامه‌مون چه چهارشنبه که من نمیتونم با آقای خمسه قرار دارم ببخشید دیگه. انقدر به همه گفتم خلاص اعصابشون خورد شد و هیچی دیگه فیلم ساخته شد. تجربه اون برای شروع تجربه ای بود که وارد چی که بعدا نانوشت موتور با هم کار کردین دیگه. بله بله. یعنی اونم که حالا وسط این یه فیلم بازی میکنی چطور شد بازی کردی تو عاشقانه؟ عرض کنم که خب اونم داستانه خودشو داره دیگه. اونم نمیخواستم بازی کنم. نمیدونم چرا از اول وقتی وارد فیلم نامه نویسی شدم خیلی خیلی متعصب شدم روی این حرفه و قبل از اونم یکی دو نفر به من گفته بودن بازی کن. بعد من خیلی صفر میگفتم نه من بازیگر نیستم من فیلمنامه نویس و اینا. بعد آقای داوود نژاد بهاره رو دیده بود توی فیلم غزال فکر میکنم همچین چیزی و بهار رو می‌خواست که بازی کنه. بهار رفت من اون موقع نامزد بودیم با هم ازدواج نکرده بودیم هنوز عقد کرده بودیم فکر کنم. منم باهاش رفتم و بعد رفتیم اونجا و بعد آقای داوود نژاد گفتش که بیا پسر خودت بازی کن. من گفتم نمی‌کنم من فیلمنامه نویسم. هی گفت من هی انکار و این ماجراهای رفتی اومدی و اینا. بعد آخرش چیزه واقعا فکر کنم یه دو هفته طول کشید و من دو هفته میگفتم نه. بعد ته دلم خوشم میومد واقعا. آقای شکیبایی هم بود و این ماجراها ولی زندیات خسرو هم بود. آره واقعا چه خاطراتی هم باشه. به هر حال چیز شد دیگه. آقای داوود نژاد گفتش که
حالا خودت میدونی، ولی این فیلم چیز دیگه، فیلم خیلی عاشقانه است. هر پسری که بازیکن جای تو چیز دیگه، کلی دیالوگای عاشقانه دارن با نامزدت. حالا خودت میدونی دیگه، گفتم نه آقا بنویس قرار داده بده. خلاصه که آره بازی کردیم و با پولش هم عروسی گرفتیم دیگه. فاصله بین در واقع فیلم من زمین را دوست دارم و نانش موتور، فاصله بین دوران قبل از اصلاحات و بعد از اصلاحات چقدر فرق کرد برای نوشتن برای تو حالا که وارد اصلاحات شدی؟ دستنی چقدر ذهنت بازتر شد؟ ببینید قبلش من دو تا فیلمنامه نوشتم، هر دوتاش توی ارشاد اون موقع رد شد. آقا میر سلیم بود فکر میکنم. بله بله. بله. هر دوتاش رد شد و من وقتم زیاد میذاشتم رو فیلمنامه ها و به دلایل خیلی عجیبی هم رد شد، یعنی سیاسی نبود و هیچی نبود، اصلا نمیدونم واسه چی. من یکم سرخورده شدم در حدی که داشتم فکر میکردم که ول کنم کارو اصلا، یعنی از خیرش بگذرم و اینا، که حالا این داستان منتها فکرم قبل از نان و عشق و موتور هزار دختری با کفش کتانی نبود؟ دختری با کفش کتانی قبلش بود. آره آره. از دختری با کفش کتانی تو اومدی بازنویسی کردی فکر میکنم؟ نه. یه نسخه دیگه. آه تو یه نسخه کامل اصلا. نه نه. آره اون جزء خاطرات خیلی خوبه کاریم نیست. آره آره، به خاطر اینکه بازنویسی شد اون، من بازنویسی، من نسخه اصلی رو نوشته بودم و بله بله اون نه اون وقت نیمه اول دست نخورد، ولی کل فیلمنامه به همون شیوه اپیزودی بود که در واقع این ایستگاه‌های مختلفی که دختره بود. نسخه اول تو نوشته بله. بودی، نسخه دوم یکی دیگه نوشت. بله بله بله. نه اتفاقی هم که افتاد این بودش که دست نخورد، نیمه اولش دست نخورد، منتها اون حالت حالا ایستگاهی که من عرض می‌کنم خدمتتون، یکی از ایستگاه‌هایی که بود چیز بود، اون جایی بودش که خانم اکرم محمدی نقشای کولی رو بازی میکرد. تو نیمه دوم اون ایستگاه رو توی بازنویسی گرفتن و گستردش کردن و داستان یه شکل دیگه شد و چند تا از دو تا یا سه تا ایستگاه دیگه که من داشتم، که حالا یکیش تو فرودگاه بود که این دختره میره تو فرودگاه، سالن انتظار فرودگاه، یه دو سه تا چیزی بود که دوست داشتم در واقع، اونا از بین رفت، یعنی داستان تبدیل شد به داستانی که تا یه جایی یکم اپیزودی شکله و از یه جایی به بعد ادامه پیدا میکنه به یه شکل یکم کلاسیک تر و دوباره در پایان برمیگرده به چیز. اون جا به جا شد یه مقدار و اونو دوست داشتم، منتها خب فیلم خوبی بود واقعا، یعنی که یعنی آقای صدراملی به نظرم دوران اصلاحات نمیشه. بله آقای صدراملی به نظرم درجه یک کار کرد اونو و چیز. من هنوزم امیدوار هستم که یه فرصتی پیش بیاد که با ایشون کار کنم. به هر حال من فیلم نامه نویس تازه کاری بودم، آقای مطلبی منو معرفی کرده بودن به، یعنی تو همون اوج بیکاری که داشتم فکر کنم کار رو ول کنم، شانس آوردم و با آقای مطلبی آشنا شدم. ایشون لطف داشتن به من معرفی کردم منو به آقای صدراملی. این دستش من کار اولم بود و آقای صدراملی هم اگه خاطرتون باشه قبل از دختری با کفشای کتان جنس فیلمنامه هاشون و جنس کارشون این نبود، یعنی کار قبل از دختری با کفشای کتانشون احتمالاً قربانی بود به نظر من، که یه جور سینمای اجتماعی دیگه‌ای بود، یعنی به هر حال سینمای دختری با کفشای کتانی نبود. ما هر دو تامون یه کمی نگران بودیم در مورد بازخورد این داستان، یعنی من خودم هم نمیدونستم، یعنی خودم نمیتونستم با اطمینان بگم که این فیلمنامه تیکه تیکه که من نوشتم مثلا قراره، حسم بهش خوب بود ولی نمیتونستم اطمینان کنم به خودم و آقای صدراملی هم طبیعتاً به اونجا. ولی وقتی رفتیم جلو و نتیجه رو دیدیم واقعیتش اینه که هر دوتامون راست، یعنی خیلی فکر میکنم که آقای صدراملی هم الان خوشحال تر بود اگه اون نیمه دوم این اتفاق براش نمیفته. نیمه دوم دختر چیز نان عشق و موتور، شوخی ها و پیمان قاسم خانی که بعداً شکل میگیره ما کامل تر از من زمین رو دوست دارم میبینیم، یعنی دیگه حالا تو فرصت پیدا کردی خیلی کارهایی که دوست داری انجام بدی دیگه. بله بله. آره و فضا هم بهت کمک کرد دیگه، فضای جامعه طبیعتاً. بله بله، یعنی که اصلا حال روحیم بهتر بود. بله یعنی ما حال روحیت به خاطر فضای جامعه بود. بله فضای جامعه و آزادتر شده بود همه چی، یعنی من فیلم نام نویسی که مثلا دو تا کار قبلیم به یه دلایلی رد شده بود که واقعا بی‌معنی بود، یهو می‌دیدم که میتونم مثلا دختری با کفش کتانی رو بنویسم و مثلا توی نان و عشق و موتور هزار شوخیایی بکنم که تا قبل از اون حتی فکرشو نمی‌کردم.
اتفاقای خوبی بود، دوران خوبی بود در واقع. یعنی دوران خب حالا اینجا وسطش وارد تلویزیون میشی، اون حال کاری اول تلویزیون دو کار ندارم، ولی چطوری با مهران مدیری آشنا شدی و چطوری وارد کار مهران مدیری؟ ببینید هم یه تماس تلفنی بود از طرف محسن چگینی فکر میکنم و برادران گلیان که ما میخوایم یه کاری را بندازیم پاورچین. ایده ای بود که مهران داشت در مورد یک جنسی از کمدی روشنفکرانه و مشکلات یه زوج مال طبقه متوسط یکم به بالا و حالا داستانای اینا. الان خاطرم نیست ولی فکر میکنم 10-12 قسمت اول پاورچین اصلا ماجرای، شاید حتی بیشتر نمیدونم، اصلا ماجرای برره‌ای در کار نبود و 10-12 قسمت خوبی بود واقعا، خودمون میخندیدیم ولی هیچ اتفاقی تو جامعه ایجاد نکرد و هیچ پدیده‌ای قرار نبود بشه اینا، تا این داستان برره رسید به فکر ما و درستش کردیم و بعد از اونجا و جواد رضایی. تو از کجا از سناریوهات شناخته بود تو رو دیگه؟ بله دیگه فکر میکنم همین بود قاعدتا دیگه، وگرنه برای چی تماس گرفتم؟ آره از سناریوهات شناخته بود دیگه. بله. و تو شدی به سرپرست نویسندگان سری؟ ببینید همچین اسمی وجود نداشت اون موقع، یعنی سرپرست نویسندگان اولین باری که نوشته شد توی یه جایی فکر میکنم تو پاورچین بود، یادم نمیاد که من جای دیگه دیده باشمش. من بودم و مهراب در واقع دوتایی، یعنی من بودم سرپرست مهراب، ولی بعد چیز بود تعداد قسمت ها قرار شد بره بالا، یعنی 100 و نمیدونم 30 تا اینطورا بود آخرش پاورچین. یه سری از دوستان اومدن و کمک کردن و قسمت هایی به هر حال خوب تو انتخاب کردی دوستان یا خودشون، یعنی بچه های یا تایید کننده بهت اینا رو معرفی کرد؟ چیز یادم آقای ناظر فصیحی رو چگینی معرفی کرد بهم که اومد و کار کرد و چیز ذهن دیوانه خوبی داشت و نامنسجم البته، ولی چیز بود استعداد درجه یکی بود و نمیدونم الان کجاست چی کار میکنه، مدت هست خبر ندارم ازش. و چند نفر دیگه اومدن همینجوری تک قسمت دادن، منصور ضابطیان فکر کنم دو سه قسمت برامون نوشت و به هر حال بچه ها چون از مثلا توی فضا نبودن خیلی، یعنی وقتی هم می اومدن می نوشتن مثلا به عنوان یک نویسنده مهمان یک کمی کار می برد متناشون، یعنی که تا بیاد توی اون فضای مثلا حالا یه جوری ابزورد چیز پاورچین جا بیفته. به هر حال یعنی اصل ماجرا با وجود نویسنده مهمانی که داشتیم من و مهراب بودیم که مهران طرح داد بهتون، درسته؟ ترمان مهران بود دیگه؟ نه خیر، نه طرح اون اولیه که دوتا یه زن و شوهران مال مهران بود. اولین ایده‌ای که مهران داشت چیز بود، یه داستانی بود به اسم قصه های عجیب نمیدونم یه همچین چیزی که میخواست داستانا رو توی دو شکل ببینه، یعنی که مثلا یه داستان رو یه شکل روایت کنیم بعد یه شکل دیگه. فکر کنم یکی دو قسمت اونجوری گرفتیم ولی چیزی به فکر ما نرسید، چیزی به فکر مهران هم نرسید، چیزی نشد. برره نه برره مال من و مهراب. این لحن ابزرد و این لحن شوخی ها و اینا از تو میاد از مهران میاد؟ ببینید به هر حال از متن شروع میشد ولی ساختن فضای ابزرد کار هر کسی نیست و مهران اون فضا رو درست کرد و ابزردترش میکرد، یعنی که ما بسته رو به مهران میدادیم و مهران پاس گل رو میگرفت و بهترین گل ها رو واقعا میزد دیگه، یعنی ما همونقدر که مثلا اون بسته رو فراهم میکردیم میرفتیم نتیجه کار رو میدیم کار واقعا دیوانه تر از اونیه که ما نوشتیم و این به ما ایده میداد و ما دیوانه تر میشدیم، یعنی اصلا چیز بود، یه بدبستون درخشانی بود که توی حتی اون سریال بعدیش که بیشترم گرفت توی شبهای بررم این واقعا اتفاق نیفتاد. به نظرم دیوانه ترین دوران زندگیمون بود پاورچین، یعنی میشستیم با مهراب اختراع میکردیم، مثلا قضا اختراع میکردیم، یه سری اسمای عجیب در میآوردیم و خودم شب همینجوری قشقش بهش میخندیم، میگفتیم ها اسمش چی بذاریم؟ نوچوفسکو. و مثلا پس فردا همه مردم ایران یهو داشتن میگفتن نوچوفسکو. خیلی جالب بود. بعد مثلا شکل قضاها رو روی وایت بورد میکشیدیم بعد میدادیم مهران، بعد مهران میرفت اون کارهای دیوانه وار رو میکرد با اینا و مثلا اون رقصه و مثلا خیلی از چیزا رو مثلا فرض کنید زبان برره‌ای، خب اون ماجرای صرف فعلش و اینا به هر حال نوشته شده بود ولی از اونور جواد رضویان و مهران با هم شروع میکردن به چرت و پرت گفتن و میرفتن و
ما خودمون بداهه میرفتیم. آره یه چیزایی تو زبانه رو میرفتم بداهه و عالی بود دیگه، یعنی وابستگی به متن خیلی زیاد بود، ولی وقتی میرفتیم به سمت برره دیگه کار کاملا چیز میشد. اون شخصیت دروغگوی رزل و پاچه‌خوار مهران از تو میاد از خودش اضافه شده بچه؟ نه اون مشخصا دقیق نوشته شده بود. ببینید اون اصلش از چیز میومد، من علاقمند بودم که یکم شخصیت های دروغگوی رزل داشته باشیم توی کارمون، و اولین دروغگوی رزلی که نوشتم من توی سریال هتل، نه توی سریال خانه ما بود، مال آقای کرامتی که سریال خوبی هم شد، من دوست داشتم اونو، که یه پسر کوچیکی داشتن که الگویی که من ازش داشتم بارت سیمسون بودیم، مال پسر خانواده سیمسون، یه رزل کامل بود که مثلا یادم توی یه قسمت وقتی میفهمید که انگار عوض شده و پدر مادرش آدمای پولدارتر این از پدر مادری که بزرگش کردن، از اونها خوشش میومد، یعنی که مثلا دوستش که بره یه همچین چیزی. این اون شخصیتی بود که ما خیلی حرف داشتیم، خیلی بحث داشتیم در موردش با تلویزیون، و میگفتن که خب این آدمای مثلا به این رزلی خب به هر حال خوب نیست، نشون دادنشون ممکنه الگو بشن این صحبت، ولی توی اون ماجرا با ما کنار اومدن و بعد در واقع اون منو برد به سمت حالا شخصیتی یکم رزلتر و فیلم، اصلا سریالی که آدماش اساسا روابطشون بر این اساس هست، همه به فکر منافع خودشونن قبل از همه چیز، و برره از این در اومد. در واقع فکر میکرد یه شخصیت رزل پاچه خار دروغگو اینقدر محبوب بشه تو جامعه؟ طبیعتا من اینو، یعنی اگه قرار بود که محبوب نشه اصلا نوشتنش صحیح نبود، میدونید اصلا اصل هنر ماجرا اینه که طرفو رزل دوست داشتنی بکنی، وگرنه یه آدمی که بخواد که مثلا همش به فکر منافع خودش باشه در این حال به همم آسیب برسونه و این ماجراها، یعنی اگه خودش نقطه ضعف نداشته باشه، خودش مشکلات نداشته باشه، اینا این به نظرم میاد که آدم جذابی نمیشه. نیت از اول نوشتن همچین شخصیتی، یعنی فکر کنید که خواسته جامعه امروز چنین شخصیت رزلی رو میپذیره؟ حتما. ببینید آره ما جامعه اون روز، البته منظورم آره، یعنی اون موقع تلویزیون به نظرم میادش که الان چیزی که من خاطرم هست خیلی دقیق نمیدونم، ولی یادمه که مثلا سر خانه ما و اینا تا قبل از اون همچین کاراکترهایی یا نبودن تو تلویزیون یا خیلی کم بودن، چون ما به شدت سر جا انداختن این بچه و رفتاراش چیز داشتیم، مشکل داشتیم که مثلا بتونیم بگیم که ما یه بچه‌ای با این مختصات داریم تعریف میکنیم که بچه خوب خانواده نیست، بچه مؤدب نیست، شیطنت میکنه، درس نمیخونه، همه این چیزا. و بعد از اون فکر میکنم یه مقدار بازتر شد و اجازه دادن ما رزلای دوست داشتنی خودمونو بسازیم دیگه. بعد به شما، شما تو طبقه متوسط بودیم، به شوخی با طبقه متوسط بی‌نظیر بود، اما طبقه متوسط بیرون اومدین رفتین تو طبقه برره و یه جور دیگه، این اجباری بود که به شما کردن که طبقه متوسط به خارج چین، یا خودتون دیگه برره رو دوست داشتین؟ نه خودمون این چیزه، داستان برره انتخاب کردم. البته خودت مثل که چه گفته بودی قصه عزیز نسیم برره مسکی؟ نه عزیز نسیم مال مرد هزار چهره است. مرد هزار چهره است. بله پس بله. اون بالا پایینیا، بالا رودیا، پایین رودیا، اونو نخوندی تو عزیز نسیم؟ نه. یعنی اون از مال مرد هزار چهره است. بله. آره. مال پخمه بود فکر میکنم. از اون مرد هزار چهره، من اینو البته توضیح بدم و که ساختمانش در واقع از روی داستان عزیز نسیم بودش، نه هیچ کدوم از موقعیت، یعنی من یه داستان عزیز نسیم خوندم یادم بود، فکر میکنم اسمش پخمه بود، که یه آدمی هستش که درگیر حالا مشکلاتی میشه که تو هیچ کدومشون خودش در واقع تصمیم گیرنده نیست و هی توی جاهای عوضی قرار میگیره و اینا، و گفتم که آقا بر اساس این چارچوب بریم مدیری توی موقعیت‌های اشتباهی، و هیچ کدوم از اون موقعیت‌ها موقعیت‌های داستان عزیز نسیم نیست در واقع، یا شاید یکیشون هست نمیدونم، ولی به هر حال این فیلمنامه از چارچوب اون برداشته شد، یعنی فیلمنامه اقتباسی نبود. کار با مهران بودی چی بهت اضافه کرد؟ از مهران میدونی چی آموختی؟ عرض کنم که ببینید مهران، من بارها گفتم، یعنی بهترین شوخیایی که من نوشتم و مهران اجرا کرده و بهترش کرده، یعنی من بارها شوخیایی داشتم که نتیجهش رو تلویزیون وقتی رو کاغذ میخوندیم قشقش میخندیم، ولی نتیجهش بدتر بود. مهران اضافه میکرد به ماجرا، مهران کار رو بهتر میکرد و
واقعا ما هر دوتامون داشتیم با هم رشد میکردیم، ولی خب فضای کمدی تا حدودی فانتزی مهران، فضای ذهنی فانتزی که داره، که به هر حال یعنی فاصله گذاری همیشه هست با تماشاگر. فکر کنم توی این کارهای اخیرش هم هست، من آخری ها رو ندیدم، ولی فکر کنم که این فاصله گذاری همیشه بوده برای مهران. اون سبکی نیست که من همیشه دلم بخواد دنبال کنم، یعنی یه وقتایی جذاب هست مثل همین کاری که کردیم با هم برره و این ماجراها، ولی یه وقتایی مثلا من جنس کمدی رئالتر رو میپسندم یا هر شکل دیگه، ولی توی اون فضای خاص خودش به نظرم مهران با متن خوب بی رقیب بود. اختلافتون سر چی بود؟ دیگه چیز بود دیگه، حرف مشترک کمتر داشتیم واقعیتش، و جنس کارهایی که داشتیم میکردیم با هم خیلی چیز نبود، خیلی فکران از دیگه هم نبود. بعد من دلم میخواست توی سینما کار کنم و بارها پیشنهاد کردم به بچه ها، که به آقایون گلیان، برادران گلیان و مهران، که بیاید مثلا بریم طرف سینما اینا، علاقه نداشتن دیگه. یعنی موقعی که من جدا شدم و رفتم سینما، بچه ها اومدن اینور و رسانه خانگی رو در واقع راه انداختن با قهوه تلخ و اینا. من اون کار رو دیگه خستم، سریال خستم کرده بود کلن، دوست داشتم. اختلاف خستگی بود یا هر دو تون فکر میکردین از هم با جدا شدین؟ نه، من خیلی وقت بود، یعنی از دو تا کار قبل از اینکه ما جدا شیم، از قبل از مرد هزار چهره و باغ مظفر، من هر دفعه میگفتم که من میخوام برم و اینا، و حالا هی چون در واقع دوستان بودم و میخواستن کار کنم و فکر میکردم که اگه من برم به هر حال کار لنگ میمونه و ممکنه که انجام نشه و اینا، به خاطر همیشه میخواستم که در واقع مستقل باشم و برای خودم اون کاری که دوست دارم کار کنم اینا، و دیگه خیلی زیاد تبدیل شده بودیم به یه خانواده میدونید، و اینکه همه کارا رو قرار بودش که با هم بکنیم و اینا، این چیزی نبود که من برای خودم در نظر داشتم. مهران که نمیخواست تو بری، دوست داشت بمونی تو. ببینید مهران دوست داشت به هر حال بمونم، و بعداً هم مثلا پیشنهادهایی بود و منم واقعا یه مدتی دوست داشتم که برگردم، ولی بعداً یه اتفاقی افتاد که عملا راه برگشتی خیلی در کار نبود دیگه. اتفاق شخصی بود؟ بله بله. آره، ترجیح دادیم که دوست بمونیم و چیز دیگه. آره. حالا میگم واقعا چیز خاصی هم نیست، هنوزم سلام علیکمونو داریم با هم و همه چی هم خوب و خوشه و امیدوارم که تو براش موثر بودی و در رشد سریالاش موثر بودی و نبود تو میتونه ضعف ایجاد کنه، اون اعتقاد نداری؟ من نمیدونم قاعدتا، یعنی با هم مثلا از این بحثا نمیکردین هیچ وقت؟ نه یادم نمیدونم واقعا چیز ماجرا مال مثلا نمیدونم 10-12 سال پیشه، منتها چیز دیگه اسم مهران همیشه رو پیشونی من هست دیگه، یعنی هر جا میرم باید در مورد مهران یه توضیحاتی بدم دیگه. نه من واقعا آرزوهای خوب براش میکنم، امیدوارم که این فیلمش ندیدم هنوز، امیدوارم که خیلی زیاد بفروشه و موفق بشه، به هر حال صاحب سبکه و حق داره به گردن کمدی. وقتی میگی صاحب سبکه منظورت چیه؟ همین سبک میگم، حالا یه مقدار ابزورد فانتزی فاصله گذاری خاص مهران مدیری. شوخی ها مال توه؟ بله. تو سریال معمولا بیشتر شوخی ها مال بله توه. بله. چون نشانه هاش هم من الان دارم در فیلم هم میبینم شوخی ها رو، ولی اون لحن مال اونه دیگه. بله. لحنم برای بله سبک. بله بله. ببینید میگم مثلا الان خاطرم نیست، ولی مثلا ما دیالوگای فرض کنید اون طغرل و اون شخصیت که هادی کاظمی نقشش رو بازی کرد توی ژاندارمری تو برره، خب اون مثلا دیالوگای دیوانواری بود، نوشته میشد و ما میخوندیم میخندیم، ولی بعد دوربین رو میذاشت جلو و اون دوتا اجرا میکردن و یهو فضا دیوانه تر بود، میدونید؟ یعنی که یک چیزی اضافه میکردن به کار این جمع و مهران مدیری به عنوان حالا چیز مثلا کارگردان کار، که من احساس میکردم که چیز چقدر بهتر شد این کار، چقدر یعنی اون فاصله گذاری برای اون کاری که ما میکردیم به نظر من درخشان بود، و میگم جزو دورانای خوب و خیلی پربار خودم بود که اصلا پابرچین و برره به نظر من بهترین سریالای کمدی تلویزیون هم تکرار نشدن اصلا. بله بله، برای خودم هم تکرار نشدن واقعا، یعنی در تلویزیون تکرار نشدن، بعدن هم برای مهران مدیری هم تکرار نشده، یعنی در واقع احتمالاً دیگه، یعنی اصلا بله. این دوتا موندن،
یعنی به عنوان دو تا سریال بسیار ناب کمدی موندن. خیلی هم دردناکه دیگه، آدم یه رکوردی از خودش میذاره بعد دیگه زورش بهش نمیرسه. چیز بعدی هر من نه خب شرایط موثر خود آدما موثرن. من اینو بهتون بگم دیگه، ما سر پاورچین دستمون خیلی بازتر بود و دست برره دستتون بسته تر. برره هی بسته و بسته تر شد تو پاورچین. خوردیم به دوره احمدی نژاد برره دیگه. نه آخر دوره اسلام کنم، نه فکر کنم باغ مظفر خوردیم به دوره احمدی. ولی توی پاورچین من آدم ناشناسی بودم در واقع، و ما وقتی شروع کردیم به نوشتن اعتماد داشتم. بعد ما خیلی چیزای پاورچین سمبولیک بود دیگه، میدونید، یعنی یه شوخیایی داشتیم که از انواع شوخیای سیاسی بگیرید تا حالا شوخیای نیمه جنسی و ماجراها رو ما چیزای سمبولیک براشون گذاشته بودیم و خیلی هم بامزه بود. بعد از یه جایی به اونور گفتن اینا خیلی دارن یواشکی کارایی میکنن اینا. در نتیجه تو برره چهارچشمی مواظب بودن و خیلی اختارایی کردن به ما و خیلی، یعنی میومدن متن میخوندن خط میزدن یا حذف میکردن. ببینید میخواستن که حذف بشه و به هر حال متن رو میخوندن. برخورده تو چیز، برخورده توی تلویزیون، توی مثلا حالا آقایون شورای مثلا نه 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 اون کسی که مثلا بالا سر کاره، ناظر کیفی برخوردهای اون دوستان خب همیشه خیلی خوب و خیلی محترمانه بود و از این موزه که به هر حال ما با شماییم ولی اینا ممکنه که داستان درست کنن. اصل ما به هر حال حواسمون بود و تا حدی تعامل می‌کردیم باشون دیگه. یعنی اونا یه چیزایی رو می‌گفتن، ما سر یه چیزایی می‌جنگیدیم، می‌گفتیم که خب این کارو نکنیم، این کارو نکنیم. ساعت برره اونقدر به سانسور نخورد و اگرم مثلا سانسورهایی بودش توی چیز بود، توی پخش در واقع بیشتر بود تا توی متن. ما تلاشمون رو می‌کردیم توی متن که برسیم به اون چیزی که هست و سانسورای خیلی وحشتناکی اتفاق نیفتاد. بعد وقتی جلوتر رفتیم ماجرا حساس شد و گفتن که آقا شما تو باغ مظفر به جای تو باغ مظفر که بدترین شرایط بود. باغ مظفر علنا از ما خواستن که یه کار بی‌خاصیت تحویل بدیم، یه کاری که به هیچ جا نزنه. ما هم یه چیز نوشتیم که به هیچ جا نزنه و از توی اونم تعابیر غریبی در اومد که اصلا یعنی فکرشو نمی‌کردیم که این تعابیری در بیاد. آره که اون آقایی که مثلا دست راسته، منظورتون جناح راسته، این آقایی که خونش دست چپه جناح چپه، این که حافظه کوتاه مدت نداره، منظورتون اینه که جناح راست حافظه تاریخی نداره. فرما همچی مونده بودم تو حافظه تاریخی چی دارید میگید اصلا شما دیگه. یعنی هر چقدر ما اونور حرفای سمبولیک میزدیم و حواسشون نبود، اینور ساده ترین حرفا رو هم که میزدیم از توش یه چیزایی برداشت میشد که مطلقا منظورمون نبود. و مهران بودی تو زندگی کاری تو موثر بود؟ قطعا بله. پس چرا تو این مصاحبه گفتی من شما تلفن چه دیگه ندارم؟ خب ندارم آخه. نداری واقعا؟ نه واقعا ندارم. خیلی لحن خاصیه، یا لحن اینه که آدم کسی رو دوست نداره دیگه شما تلفنشو نداره. ببینید ما به هر حال چیز دیگه بی‌تعارف دوستای صمیمی هم نیستیم، یعنی که ارتباطی با هم نداریم. و آره من به این دلیل نمیدونم حالا سوال چی بود که من گفتم شماره تلفنشو ندارم. میگی صحبت کردی که یعنی من اصلا ارتباط ندارم شماره تلفنشو ندارم. نه من چیزی نبود اصلا. آره آره آره، یعنی من اصلا انسان نشم چون به هر حال یه دوری آدم دوری موفقی. الان لحنم خوبه الان که دلیل لحنت خیلی آره. نه منظوری نبود اونجا واقعا، یعنی این شکلی بود که نمیدونم شاید سوالش بود که من در جوابش چرا. نه سوالو که میلان مدیری بود، من سوال خیلی تو حافظم نمونده، من جواب تو رو یادم مونده. شاید یه سوالی درباره تلفنش بود، من گفتم ندارم. نه واقعا نه ارتباطی نداریم. آقای پژمان جمشیدی روی خط هستن. صدای منو میشنوی آقای جمشیدی؟ بله جان جلالی. سلام عزیزم. همه جا منو پیدا میکنه. من سلام عزیزم. پشمان بسیار عالی بازی کردی تو خوب بزش. خوب بجلد. من میگم خوب بزش. خوب بجلد عالی بازی کردی. بی نظیر بازی کردی. درجه یک بازی کردی. به تبریک میگم. یکی از بازی های بسیار خوب فیلم. البته طرف مقابلت هم خوب بازی کرده. و همه خوب بازی کردن ولی تو خیلی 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 خوبی. حالا ما نیومدیم راجع به بازی صحبت کنیم، ما خودت بعدا میاریم. الان میخوام راجع به پیمان صحبت کنی. آره یعنی تو پیمان رو برای ما تحلیل کن. من خدمت شما اولا میگم سلام کنم به پیمان، به همه بینندگان عزیز و محترمتون. خوشحالم با شما دارم صحبت کنم جناب جیرانی و ممنونم که از بازی من تعریف کنید، برای من افتخاریه.
پیمان قاسم خانی من سال 81 ابتدا با خانم رهنما توی یک مراسمی آشنا شدم. موقع من بازیکن پرسپولیس بودم و همیشه هم گفتم یکی دو سه تا هدف من خیلی دوست داشتم و نزدیک با زندگیشون و با خلقیاتشون آشنا بشم، یکیشون پیمان قاسم خانی. این مطلب به خانم رهنما گفتم و ایشون منو یه شب دعوت کرد منزلشون به صرف شام و من رفتم و رفتن من همون بود دوستی منو پیمان در این 14 15 سال که حتی یک روز هم خدشه بهش وارد نشده و هر وقت هم با همین بیشتر راجع فوتبال صحبت میکنیم. حالا البته بعد از این سریال پژمان و ورود من به این عرصه دیگه مجبوریم سر کارهایی هم که میکنیم با هم حرف بزنیم، ولی تا قبلش واقعا ما فقط سر فوتبال حرف میزدیم. برخلاف چیزی که همه فکر میکنم ما نشستیم یه برنامه ریزی دراز مدت کردیم من پیمان منو بیاره تو سینما، ولی ما فقط راجع به فوتبال بیشتر بوی این میومد که من پیمانو ببرم فوتبال، ولی برعکس. آره واقعا بیشتر با هم فوتبال بازی میکردیم. خب بعد و آدمهای معروف معمولا از دور قشنگترن. پیمان قاسم خانی جزو معدود آدم هایی که از نزدیکش از دورش هم قشنگ تره، یعنی یک روح بزرگ بدون عقده با اعتماد به نفس درجه یک و همیشه پایین تر از چیزی که هست خودش رو میبینه و این به نظر من خصوصیت آدم های بزرگه. من به عنوان کسی که خیلی سالها مخاطب سینما بودم و هنوز هم خودم رو بازیگر نمیدونم واقعا و هنوز سینما رو به صورت جدی دنبال میکنم، یادم نمیاد آدمی به تأثیر گذاری پیمان قاسم خانی در سینما باشه برای آشتی مخاطب با سینما منظورمه و تمام کارهایی که کرده به جرأت میتونم بگم تمام کارهایی که کرده چه در تلویزیون و چه در سینما جز پر مخاطب ترین کارها بوده و به نظر من این رسالت یک آدمی تا کار هنری میکنه و کار هنری برای مردم و مردم بعد اون رو ببینن و فکر میکنم موفق ترین آدم در عرصه سینمای ما به خصوص در عرصه فیلمنامه نویسی پیمان قاسم خانیه و من خیلی خوشحالم اول از اینکه باهاش دوستم، برای من افتخاریه و دوم اینکه کارهای موفقی که کردم همش نوشته پیمان بوده و حالا خوب بجاست هم که افتخار داشتم اولین کارگردانی جلوی دوربینش برم. پیمان شام مهمون من امشب. میام دنباله. پیمان راهنمایی پیمان چجوری بود سر صحنه؟ چجوری تو راهنمایی میکرد اون صحنه های کمدی رو بازی کنی؟ والا من که همیشه بهش میگم میگم تو منو متولد کردی و دیگه بعد بزرگی هم کنی منو وارد یه عرصه کردی که کلی هم مخالف دارم و دیگه بعد مواظب من باشی، ولی من در همه کارهای هنری با پیمان مشورت میکنم، حتی تئاترایی که میخوام برم حتما متناشو یه خطی اگر نخونده باشه نمایشنامه رو براش تعریف میکنم و نظراتش رو میپرسم و همیشه هم واقعا به من کمک کرده حتی زمانی که خیلی سرش رو بوده. در مورد بازی ما تنسیم که در خوب بجز خیلی بهش توجه کردیم و خیلی جا پیمان مواظب بود توش مانیتور این بود که کمتر شبیه پژمان سریال بشه و پخته تر باشه و با یه بازی جلوتر و یکم فرهیخته تو خالی، یعنی ما پژمان خوب بجز رو یکم فریخته تر کردیم ولی کاملا بی سواد، ولی ما تو پژمان کاملا یک آدم خنگ لوده رو داشتیم که هنوز دایره هنرمند بودن نداشت و هنوز در اون حال هوای فوتبالیستی بود و این تفاوت رو پیمان خیلی مراقبت میکرد، حتی تو میمیک که صورت و اینا اگر یه جایی از دست در میرفت حتما نگه میداشت و یه برداشتی دیگه میگرفت و به نظر من هم خیلی کمک کرد، یعنی من تمام تلاشمو کردم که پژمان خوب بجز شبیه پژمان سریال پژمان نباشه. مرسی، متشکرم به آقای جمشیدی، انشاءالله که موفق باشی زنده باشی و فیلمتون که فروخت توی شبکه ویدیو ام بفروشه بیشتر از زمان سابق و ممنونم که اومدی و صحبت کردی. برای من افتخاری بود تو برنامه شما اومدم و با شما صحبت کردم. آقای جرمی متلفظ شما هستیم مخلصم خدمت شما هستم شما رو ببینم پیمان پس برای شما زودتر بیاد شما آره حاضر شما بیام باشه شب بخیر. ببین من هم فیلمنامه مارمولای که دوست دارم، هم مکس دوست دارم، هم نقاب رو دوست دارم، هم سن پترزبورگ دوست دارم، هم ورود آقای ممنوع رو که همه هم اعتقادم فیلمنامه خوبی هن. اما میخوام الان بیشتر راجع به فیلم خودت که کارگردانی کردی صحبت کنم به. چون در واقع اگه بخوام راجع به اونا صحبت کنم خیلی طولانی میشه و راجع به اونا هم تو با فیلمهای مختلف صحبت کردی، حالا بعدا یه چیزی بر انتها بخواهم پرسید. ایده این که آدم‌های واقعی رو بیاری توی یک داستان تخیلی و
آدما واقعی باشن، اسامیشون واقعی باشه، ولی داستان تخیل بشه. از کجا آمد؟ چه جوری دیدنت؟ خب این اول از سریال پژمان اومد و سریال پژمان هم به هر حال بر اساس زندگی خود پژمان جمشیدی بود و همونجور که پژمان گفت ما سالها با هم دوست بودیم. من اولین باری که پژمان رو دیدم توی باشگاه انقلاب بود، به خودش گفتم چیز بود، یه دونه BMW کورو که خیلی خوشگل داشته و بعد منم پرسپولیسی یه جوری دهن باز نگاش کردم، کیف کردم. یعنی من پژمان رو از اون دوران اوجش دیدم تا دورانی که حالا تیم عوض کرد و افول کرد و بعد به تدریج مردم کمتر و کمتر شناختنش تو خیابون، و تمام این مدت من همراهش بودم و میدیدم همه اون داستانایی که حالا شما به نوعی کمدیش رو توی سریال پژمان دیدید، ما جدیش رو شاهد بودیم و جدیش به هر حال تلخ بود دیگه. و بعد خودش هم یه داستانی تعریف میکرد که من بهش گفتم پژمان اینا رو یادداشت کن، واقعا این ممکن هستش که یه موقعی یه فیلم بامزه‌ای از توش در بیاد، که یکی از چیزایی که تعریف کرده بودیم بود که یه روز رفته بانک و هیچ وقت این کارت شناسایی نمیبرده و توی بانک نشناختنش و بهش پول ندادن و گفتم من پژمان جمشیدی هم ملی پوش بودم، گل ملی دارم فلان اینا، گفت که هر کی توی این بانک تو رو بشناسه من بهت پول میدم، هیچ کس تو بانک نشناختهش. بعد اومدن تعریف کردن حالش بد، یعنی داغو گفتم دیگه این حیف، اینو بعد بنویسیم. نوشتیم و طرحو دادیم به شبکه دوست داشتن، موافقت کردن، منتها با بازی خود پژمان مشکل داشتن، گفتم معلوم نیست که بتونه در بیاره و اینا. گفتیم که اصلا یعنی اگه خودش نباشه این جذابیت نیست، این که بازیگر بذاری اسم چیز بذاری، این همه کارهای الکی دیگه میشه. همینجوری چونه زدیم باشون رو، فکر میکنم یه همچین چیزی هم بود، نمیدونم این چگینی بهم گفت که گفتن بنزه دو قسمت شما فرصت دارید که دو قسمت رو با جمشیدی بسازید، ما ببینیم که این از پسش بر میاد یا نه و بعدش چیز کنیم. و تو همون دو قسمت در واقع پژمان میخه خودشو کوبید و البته به نظرم حالا روز به روز پخته تر شده، یعنی الان پژمان سریال نیست، به نظرم خیلی بهتر شده، ولی به هر حال داستان از اونجا اومد و بعد ما هی آدمای واقعی رو آوردیم توی داستان، چون پژمان جمشیدی بود طبیعتا، مثلا حالا بقیه هم باید واقعی می بودن دیگه، بهروز رهبری فر و آقای حمید درخشان، همه این چیزا رو آوردیم و اینا. و وقتی این داستان رو ساختیم از اون ور خوب بجلف اگه میخواست ادامه این باشه، اونم طبعا باید با همین آدمای واقعی بود دیگه، که احساس واقع نمایی قلابی رو مثلا ما درست میکنیم. این ایده که اوج گره پر اوج گره که قرار باز بشه، تو از یک ماجرای واقعی پرسپولیس استفاده میکنی و طرف قاتله پرس باشه پرسپولیسه، این ایده بی نظیر اصلا. این از آدم باور نمیکنه در یک داستانی که حالا داره غیر چیز میره یک ماجرایی که واقعی تره، یعنی مثلا اینکه ما عاشق پرسپولیسیم وارد ما، یعنی وارد یه قصه تخیلی بشه، یعنی گره رو باز کنه، گره رو عوض کنه. به هر حال چیزه کل این ماجرای این فیلم این بودش که یه فضای در واقع یکم هجوالود به نوعی یه چیزی، یه فیلم در واقع ضد پوارویی بود به جای پوارویی، اینکه همه این گره نهایی داستان که اون کسی که ما دنبال قاتل میگشتیم آخر سر میفهمیم که قاتل، کل فیلم مثلا بر این اساس در واقع بنا شده بود که همه چی قلابیه، همه گره ها غلط باز میشه، همه اون مسیرهایی که ما فکر میکنیم درست هست غلطه و به هر کی که مشکوکیم عوضی گرفتیم و همه داستان این بود دیگه. و از اول خب به این فکر میکردم که ما از این پرسپولیس محبوب من یه جایی باید استفاده کنیم، گفتم که خب میذاریم یه جایی در اوج داستان گره رو با اون باز میکنی و خیلی نکته ظریفیه. این اصلا هیچ کس فکر نمیکنه که قاتل الان قراره که اینا رو بکشه، حالا پرسپولیسی در بیاد. به هر حال آره، ما جامعهمون اینه دیگه، یعنی در مورد فوتبال ما خیلی دو قطبی تر از سیاستیم، یعنی که پرسپولیس اصلا شوخی ندارم و چیز طرف میتونه رسما زندگیشو زیر پا بذاره برای پرسپولیس. شوخی ها از قبل فکر کرده بودی مثلا یه تعدادیشو، یا شوخی ها سر صحنه هم در من؟ نه سر صحنه همه چیزا فکر شده بود، به جز یه جا که بهتون میگم، ولی چیزه شوخی های اصلا اول من بر اساس یه سری شوخی رفتم جلو. یعنی فیلم کمدی بر اساس شوخی می‌نویسی؟ نه در این مورد خاص این شکلی بود که من وقتی میخواستم یه فیلم در واقع
حالا اسمشو من میذارم ضد پلیسی، یه فیلم ضد پوآروی بسازم، به سری از این شوخی‌های ضد کلیشه‌ای این فکر کردم دیگه. یعنی کلیشه‌ای ترین موقعیت‌ها رو گذاشتم، اینکه آقا یه آدمی وقتی تیر می‌خوره میفته و حرفای مثلا چیز میزنه، قلم به سلمه میزنه. خب حالا این موقعیت ما چجوری میتونیم مسخره کنیم، این که در واقع تیر نخورده، مثلا دستش یه زخم کوچه، حالا سخنرانی تو بکن. یا چه میدونم خیلی از این موقعیتایی که حالا بهشون فکر کرده بودم، مثلا در مورد اینکه مثلا اینا شیرجه میزنن هفتی رو مثلا شلیک میکنن، که تو فیلمای مثلا اکشن هالیوودی زیاد دیدیم، با همه این ماجراها به یه مجموعه فکر کردم که این کلیشه ها رو چجوری میتونم برعکسشون کنم و باهاشون شوخی کنم و اینا. اون چیزا رو از اول نوشته بودم. این مورد مثلا یادم هست، در مورد مثلا فیلم مارمولک هم همین کارو کرده بودم. اول تو مارمولک قبل از اینکه چارچوب داستان به فکرم برسه یه سری شوخی بهش فکر کرده بودم. فکر کرده بودم که آدمی که لباس روحانی تنش هستش چه کارایی نمیکنه، و حالا مثلا حالا ما اون کار رو بکنیم و مثلا بامزه بشه دیگه. این اول شوخی ها رو دو تا فیلم تو بعض آره تو بله مثلا بله مثلا تو نان و عشق و موتور هزار مطلقا خب به شوخی فکر نکردم. الان یه خبری که حالا برای دفعه اول بذارید بهتون بدم، این کسی نمیدونه باز، اینه که ما خوب بد جلف رو داریم کار میکنیم، قسمت بعدیشو نه برای سینما، برای رسانه، برای یه سریال 15 قسمتی، و الان رو اونم دارم با شوخیاش میرم جلو. یعنی اون حالا این پلیسی بود، حالا این یکی داستان یه مقدار جاسوسی طوره، حالا دارم با کلیشه های جاسوسی با شوخی میکنی. آره دیگه، یعنی اونا رو دارم عوضی مثلا بازم همین لحن فانتزی هم داری که یه شوخی ها به یه شکل فانتزی هم پیدا کنه. هست به هر حال لحن این دوتا، لحنی که دارن اینا چیزن، اینا یه کمی لورل هاردی هن، یا یکی آره. برادران مارکس هن میدونید. آره، یعنی آره، که آره، آره. یعنی آدم هایی هن که فضای خاص خودشون رو به هم میریزن همه فضا. بله، و اینا خودشون رو تحمیل میکنن به همه جا و انگار بالاتر از این فضا. ببینید مثلا من یه زوج نوشته بودم مثلا توی سن پترزبورگ، اونا این شکلی نبودن، اونا مثلا این شکلی بود که اصل ماجرا تو تضاد این دوتا و تو سر و کله زدنشون، در واقع یه زوج ناجور بودن. این دوتا یه زوج جورن، به نظرم میاد که نگاهشون به دنیا یه جوره، هر دوتاشون حالا با یه جزئی اختلافاتی که با هم دارن، جفتشون دنیا رو یه جوره کج و موج با همزه میبینن و فراترن از اتفاقات مقابلشون و چیزه. این به نظر من جذابشون میکنه، نزدیکشون میکنه به لورل هاردی و اینا. واسه همین دوست دارم که ادامهش بدم و توی این داستان، توی این داستان جدید، بله توی این داستان جدید به یه موقعیت‌های فراتر از خود فیلم خوب بجلف دارم میرسم که به نظرم میتونه حتی جذابتر باشه. وقتی کارگردانی میکردی به لحن فکر میکردی؟ ببینید طبیعتا لحن یه جوری تهنشین شده بود توی نوشته، یعنی از اول میدونستم که کجا میخوام برم، از اول یکم میدونستم. به هر حال شاید واقعا همه جا از پسش بر نیومدم، ولی فکر میکنم تو فیلم از لحن بیرون نزدم. البته شما استادید و شما میتونید. آره، و خیلی حفظ قضیه است. لحن رو حفظ کردی و به عنوان اولین کار که خیلی بی‌نظیره. نه البته تو اولین کار اصلا نمیشه، چون تو سر کاره مختلف بودی و دیدی. یعنی در واقع نکته اینجاست که این شوخی هفتیره هم خیلی خوبه. چند تا شوخی درجه یک هستن تو این فیلم. اون هفتیره که هفتیر چینی ها که خرابه. میگه چیزی میکنه. آره خیلی شوخی ها. صحنه در اومد چیز بود، پانتومین بود، یعنی اون ها اون شوخی که اونجا بهش میگه اون یه شکل دیگه نوشته بودم. اون بر اساس اون شوخیایی بود که این آدمایی هستن که مثلا این تیمای نظامی اینا که یواشکی میرن یه جهه این شکلی میکنن، اینجوری میکنن، اشاره میکنن، تو این ور تو مثلا اینو گوشته بودم بر اساس این که اینا مثلا با اشاره بگن بعد معنی اشاره هم دیگه رو بفهمم، بعد سرگرد نفهمه بگه این اشاره ها چیه و فلان. بعد رفتیم جلو، بعد سر صحنه نمیدونم چی شد که رسیدیم به این پانتومین، بعد اینا اجرا کردن، دیدیم چقدر بامزه است. اون شوخی رو گذاشتیم کنار رو اینو بازی فلان تو کنترل کردی که از ابتدا اونق باشه و ساکت باشه و سرد باشه. ببینید طبیعتاً آره این چیزی بود که با حمید به توافق رسید. بله بله، که حمید در واقع از اول که فیلم ما رو خوند گفتش که من میدونم که چیزه کمدی، این کار رو دوش من نیست، در نتیجه میفهمم که من نباید شیرین کاری کنم، یعنی من باید پاس لب تو رو بدم اینا آبشاره رو بزنن و
تا پایان در واقع همین لحن رو حفظ کرد و جایی که این دوتا نبودن اتفاقا حمید بامزه تر بود دیگه، یعنی اصلا بازی رو بالاتر گرفتیم به خاطر مثلا همون جایی که با ویشگاه دارن مثلا زیر اون کاها دارن سرگله میزنن، بسیار صحنه زیباییه. آره و اونجا هم مرسی آره اونجا حمید هم چیز بود دیگه، حمید هم اونجا بامزه تر، ولی در حضور این دوتا اگه قرار بود این دوتا کمدی باشن، حمید وظیفش وظیفه آدمی بود که اسمشو من گذاشتم هرس خور، یعنی اون هرس خور ما بود که تماشاگر از موضع اون در واقع این دوتا رو نگاه میکرد و همزمان هرس میخورد و باید دوستشون میداشت. این سکانس نهایی از ابتدا تو ذهنت بود که این مرگ بسیار علکیه احمقانه قهرمان داستان؟ بله، چون اون در واقع جنبندیه که میخواد بگه کل ماجرای ما مزخرف بوده دیگه، یعنی که باید نتیجه گیریمونم به همون مزخرفی و حتی مزخرفته، کلمش مزخرف نیست، کلمش این چیزی که مثلا نشون میده که همه چی ابزور داره. آره آره و چیزه ایده اونم بهتون بگم که از قول دورنمات اومد در واقع، اون آخر مرگ مانی هم مرگ اونم بسیار عجیب غریب بود، اونم از فکره آخر بود دیگه بهتون رسید دیگه. بله بله بله، من به عنوان کار اول بهت خسته نباشید میگم، بسیار کار خوبیه و خوشحالم که کار فروخته. یه چیزی من یادم بپرسم، مارمولک تو رو گرفتار مسئله حاشیه نکرد؟ یعنی بری جاهای مختلف صحبت کنی و توضیح بدی؟ نه و چیزه دلیلش هم آقای تبریزی و به خصوص آقای محمدی بودن که در واقع اونا میرفتن. بله بله، یعنی خودشون هم بعدا آقای محمدی رو به من گفتش که حالا جملهش نمیدونم نقل به مضمون این که گفتش که آقا ما به هر حال خودی هستیم و تو نیستی و اینجور جاها به درد تو نمیخوره، یعنی و ما ترجیح دادیم که به عنوان مثلا سپر عمل کنیم و کردن. من در حد چند تلفن تهدیدآمیز بیشتر نداشتم، همینا بود. هیچی نداشتی بیشتر تلفن تهدیدآمیز؟ و فیلمنامه در اجرا همون فیلمنامه خودت اجرا کرد؟ فیلمنامه بله در اجرا همون بود. این فیلمنامه رو آقای پرستویی به نظرم توش نقش تألیفی داشت، به خاطر اینکه الان دیالوگای رو توی فیلم میبینید که توی فیلمنامه نیست و مال آقای پرستویی هست و نقش رو جوری مال خودش کرد که دیالوگای رو که مثلا میگفت من همه گفتم که خب چقدر خوبه دیگه، مثلا شاید همهش هم دوست نمیداشتم ولی اصلا مال خود مثلا یه دیالوگ خیلی معروف فیلمو که همه دوست دارن مال آقای پرستویه، دیالوگ چیز اون که میگه به راه‌های رسیدن به خدا کف گرگی و نمیدونم فلان هم اضافه کنی داره، اون مثلا مال خودشون. مارمولک رو من جزو کارهایی بود که خیلی کم رفتم سر صحنه‌اش، اصلا نه بیشتر کمتر. آره کم بود، ولی تنها موردی که من با مارمولک دارم اینه که پایانی که من داشتم هنوز فکر کنم که پایان بسیار بهتری از این چیزی که این پایانی هست. بله بله. نظر تو به کمال کیه بود مورد کارگردان؟ والا چیز کارگردان کمدی شناس و دیگه یه آدمی که آدم خیلی خوب میتونه باش سر و کله بزنه، خوب تعامل داشته باشه، آدم خوش سلیقه و این اواخر کاراشو ندیدم، ولی چیزه آقای تبریزی دوستون دارم ولی یکم زیاد پرکار شدن اخیرا، زیاد آره. کار کردن. آره خب چیزه دیگه، یعنی به نظرم میاد که چیزه، حالا من دوست دارم که شاید همون کارهای اوج، یعنی من دوست دارم هر وقت اسم آقای تبریزی رو تو سینما میبینم یه صفحه گنده دم در سینما باشه. دوست داری با عطاران کار کنی؟ آره. کارگردانی چی چیزی میبینی؟ من دراکولا رو دوست داشتم. دراکولا رو دوست داشتم و احساس کردم که خاصی بله بله, بله و احساس کردم که چیزه دراکولا یه مرحله گذاریه برای رضا. بله که داره لحنش رو پیدا میکنه. به نظرم دراکولا موفق نبود توی در واقع موفق نبود به دلیل اینکه یکم شاید بلا تکلیف بود فیلم، ولی من فکر میکنم که رضا اگه این مسیر خودش رو پیش بره و دنبال مثلا حالا این نباشه که حالا شاید دراکولا چون کم فروخته دوباره برم به اون سمت، اینه به نظرم میاد که یه کارگردان صاحب لحن و یه کارگردان خیلی متفاوتی خواهد بود و من پیگیر کاراش خواهم بود مطمئنم. نمیخوای تو فیلمت بازی کنه؟ اصلا دنبالی نیست که عطاران بیاد فیلم بازی کنه؟ به هر حال چیزه عطاران بازیگر درجه یکیه و دوست دارم بازی کنم. تو این سریالت باز همین بازیگرانه که بازی کردن بازی میکنن یا آدمای دیگه میاد؟ کسای دیگه هم هستن توی کار. چهره مشهور میاد؟ چهره دیگه؟ بله بله حتما. بله خیلی ممنونم پیمان، خیلی خیلی ممنونم.